پس سوالی که می‌خوایم تو این ویدیو جواب بدیم یکی اینه که چند مدل قلم داریم و برای هر گوشی و تبلتی چه قلمی میشه استفاده کرد. دوم اینه که کاربرد قلم اصلا چیه؟ چه تفاوتی داره با استفاده دست به جای مثلا قلم؟ سلام فیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. کار کردن با قلم روی گوشی و تبلت ویژگی‌های خاصی داره، کاربردهای خاصی هم داره. اما شاید خیلیامون گوشی یا تبلتمون خودش پن نداشته باشه و قصد خرید پن‌های مختلفی که تو بازار وجود داره رو داشته باشه، ولی نمیدونیم که تفاوت پن‌ها چیان، کارکردشون چطورین، چه پنی روی گوشی یا تبلت من بهتر کار میکنه، روونتر میتونم باهاش بنویسم یا طراحی کنم و در کل راجع به خرید یه پن چه چیزایی باید بدونم. پس تو این ویدیو تا آخر انواع قلمایی که تو بازار وجود داره رو یه توضیح میدیم و کارکردشون رو بررسی میکنیم. همین الان استاپ کنید، کانال هیلاتل رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو لایک کنید. کلی اونجا ویدیو متفاوت هم راجع به بررسی انواع مختلف گجت ها میتونید پیدا کنید. یه سری از قلم ها هستن که مخصوص مدل های خاصی هستن، یعنی فقط یه مدل گوشی یا یه مدل تبلت رو ساپورت میکنن و بیشتر هم توی سامسونگ وجود دارن. سری نوت توی گوشی ها و خیلی از تبلت هاشون که قلم دارن. معمولا قلم داخل تبلت یا گوشی قرار میگیره، یعنی جای نگه داشتنش هم همونجاست و قابلیت‌های خاصی داره. یه سری قابلیت‌ها مربوط به اپلیکیشن‌هایی که سامسونگ دیولپ کرده برای استفاده از اون قلم‌ها، یه سری هم نه، همه جای گوشی میتونید ازش استفاده کنید. مثلا روی متون میتونید استفاده بکنید برای ترجمه، یا میتونید هند رایتینگ خودتون رو داشته باشید با دستخط خودتون ولی تبدیلش بکنه به متن که حالت تایپیه، یا از اون ور دکمه روش رو میتونید به عنوان ریموت کامرا یا همون ریموت عکس گرفتن استفاده کنید. میتونید یه قسمت از صفحه رو انتخاب بکنید، اونجا رو ضبط بکنید یا اسکرین شات ازش بگیرید که خیلی قابلیت‌های قلم‌های سامسونگ زیاده. تنها بعدیش اینه که نمیشه این قلم رو خرید روی یه گوشی یا تبلتی که این پنو ساپورت نمی‌کنه از این قابلیت‌ها استفاده کرد. پس حتما باید قلمت متناسب با گوشیت باشه و گوشی اون قلم رو ساپورت بکنه و معمولا هم تو خود جعبه‌هاشون هست، نیاز نیست جدا تهیه بشه مگه اینکه گم کنه طرف و نیاز داشته باشه که دوباره از تو بازار بخره. اپل هم برای آیپدها پنای مخصوص خودشو داره و بسته به مدل آیپد میتونید اون پن رو انتخاب بکنید و از خیلی قابلیت‌هایی که روی تبلت‌های اپل هست استفاده بکنید. منتها تا اینجا هر چی گفتیم مخصوص مدل خاصی بود و اینا شدن یه دسته از قلم‌هایی که تو بازار وجود دارن، اما این دسته رو میذاریم کنار، میریم سراغ دسته بعدی. دسته بعدی گوشی یا تبلت هایی که خب کلا قلم ندارن و هیچ قلم مشخصی هم براشون تعیین نشده توسط شرکت سازنده گوشی و تبلته. حالا ما میخوایم تو بازار بگردیم یه قلمی رو براش انتخاب کنیم. چرا؟ چون دوست داریم طراحی بکنیم، چون دوست داریم بنویسیم، دوست داریم که بعضی از کارا رو با قلممون انجام بدیم. آیا این امکان وجود داره یا نه و چه مدل قلم هایی رو میتونیم انتخاب بکنیم و چه کارایی میشه انجام داد؟ جواب اینه که بله، قلم هایی وجود داره که به همه گوشی ها و تبلت های تو بازار میخورن و میتونید روشون استفاده بکنید. البته اینکه روون کار کنه یا خیلی روون نباشه و ویژگی‌های کارکردی چطور باشه دیگه بستگی به اون گوشی و تبلت هم داره و بهترین راه فهمیدنش هم تست کردن. اما بیاد ببینیم چند مدل قلم داریم. از نظر شکلی 3 تا مدل قلم داریم. یکیش این مدلیه که اینطوری سری پلاستیکی پهن داره و در اصل داره همون کار دست رو انجام میده، هیچ ویژگی نداره، نیاز به شارژ شدن نداره، نیاز به روشن شدن نداره و هیچ وقت هم خراب نمیشه مگه این پلاستیک کنده بشه. یه مدل دیگه هم که الان اینجا نداریم از این پلاستیک مشکیا داره، مثل این عکسه. این یکی هم باز دقیقاً داره کار عکس رو انجام میده، یعنی بازم خاموش روشن شدنی در کار نیست، شارژ شدنی در کار نیست و داره شبیه سازی این سر انگشت شما رو انجام میده، همون کار رو انجام میده و همون شکلی. جز پاره شدن پلاستیک هم هیچ اتفاقی براش نمیفته. خیلی از قلمایی هم که تو بازار وجود دارن یه سری اضافه دارن که اونا مدل‌های بهتری هستن. اما این دوتا مدل اصلا به خاطر سر پهنی که دارن مناسب طراحی نیستن، حداقل مناسب طراحی دقیق نیستن برای نقاشی کشیدن یا اپلیکیشن‌ها که شما میخواید چیزی بکشید. سریع اینقدر پهن خیلی فرقی با دستتون نداره، نمیتونه کمکتون بکنه. قلم‌های دیگه که تو بازار هستن سرای نازکی دارن که نوع عملکردشون متفاوته، نیاز به شارژ شدن دارن و معمولا با بار منفی کار میکنن و اینطوری شما طراحی میتونید بکنید با سری که ضخامت کمتری داره، واسه همین دقت عملکردش بیشتر میشه. تو اپلیکیشن های مختلف راحت‌تر میتونی نقاشی بکشی، بنویسی، نوت برداری و خیلی متفاوت میشه از اون سرای پلاستیک. اینا انواع شکلی قلم‌های تو بازار بود. حالا بریم سراغ این که چه نکته‌هایی باید دقت کنیم.
اولین چیزی که اهمیت داره اینه که بدونید تو مدلایی که شارژن و سر نازک‌تر دارن باید مشخصات قلم رو بخونید، ببینید چقدر شارژ نگه می‌داره و مناسب کارکرد شما هست یا نه. البته چون مصرف شارژشون پایینه معمولا مدت زمان زیادی نگه می‌دارن. پورت تایپ سی داره یا میکرو یو اس بی داره، با چه شارژری باید شارژش بکنی. نکته بعدی که تو هر سه مدل باید بهش دقت کنید شکل و شمایل قلمیه که دارید می‌خرید. اینکه تو دستتون مثل خودکار یا مثل یه قلم راحت بتونید باش کار انجام بدید، خیلی ضخیم نباشه، طولش خیلی کوتاه نباشه. اگه کوتاه باشه اینجا دست قرار میگیره و اذیت کننده میشه. بهتره که کمی بلندتر باشه و ضخامتش هم جوری باشه که تو دست شما راحت تر باشه، چون قلم‌های تو بازار با ضخامت‌های مختلف هستن. ضخامت نوکش رو نمیگم و ضخامت این قسمتی که لای انگشتاتون قرار میگیره. چند تا نکته کارکردی هم بهتون بگم. هیچ کدوم از قلم‌های تو بازار دکمه‌ای ندارن که بتونید متصل کنید به گوشی و از اون دکمه به عنوان ریموت استفاده کنید مثل پن‌های سامسونگ. دومین مسئله اینه که ضخامت تایپ کردن یا نوشتن شما یا طراحی شما بیشتر به ضخامت قلمی که انتخاب میکنید داخل اپلیکیشن مربوطه، تا اینکه بتونید با تغییر فشار یا تغییر زاویه بتونید دستی اینو تنظیم بکنید. با تغییر فشار که هیچ اتفاقی نمیفته، مخصوصا تو مدلایی که پلاستیکیه، ولی با تغییر زاویه یا سری کشیدن ممکنه بتونید خطی و کمی نازک‌تر بکشید، ولی این به صورت دائم نیست و در واقع فقط ما از تو اپلیکیشن میتونیم قلم نازکتر رو انتخاب کنیم. پس ضخامت یا نازکی و کلفتی خطوطی که میکشید از اسکرین و اپلیکیشن گوشیه، به قلم مربوط. نکته بعدی که باید بدونید اینه که اگه دستتون یه قسمتی از صفحه رو لمس بکنه، قلم تو اون حالت هیچ کاری انجام نمیده. هم این مدل همین مدل هیچ فرقی نداره و شما باید بدونید که نحوه کار کردن یا گرفتن درست قلم اینه که دستتون قسمتی از صفحه رو لمس نکنه، تقریبا زاویه عمود داشته باشه و اینطوری تنها لمسی که اتفاق میفته روی صفحه گوشی و تبلت همون قلم. شاید دیده باشید کسایی که با قلم‌های نوری و صفحاتشون کار میکنن دستکش استفاده میکنن، دستکشایی که این قسمت قرار میگیره و اینطوری دستشون رو میتونن روی صفحه بذارن و مانع از لمس صفحه میشه. اینطوری دست خسته هم نمیشه و طولانی مدت میتونن کار کنن بدون اینکه اختلالی توی کارکرد قلمشون داشته باشن. توی جمع‌بندی هیلاتلی میخوام بهتون بگم که همه میتونن از قلم روی گوشی یا تبلتشون استفاده کنن، اما اگه قلم مخصوص نداشته باشه اون گوشی و تبلت، سطح انتظارتون رو باید بیارید پایین‌تر، چون اونایی که قلم مخصوص دارن ویژگی‌ها، کارکردشون و عملکردشون خیلی حرفه‌ای تره و قلمایی که دیگه تو بازار وجود داره نمیتونه اونقدر حرفه‌ای باشه. ممکنه شما فکر کنید با خرید یه قلم قراره خیلی قابلیت اضافه شه، ولی واقعیتش نه، تو 70% مواقع هم کار دستتون انجام میده و فقط شاید کمی راحت‌تر توی طراحی‌های طولانی مدت باشید، به خاطر اینکه نحوه قرارگیری خودکار یا قلم کمی متفاوته با نحوه کارکرد دست روی صفحه نمایش. از نظر شکل و مدل هم قلم‌ها رو دسته‌بندی کردیم و چیزایی که به نظرم مهم بود و بهتون گفتم تا کمکتون کنه اگه قصد خرید داشتید بهترین مدل رو برای خودتون انتخاب کنید. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه و پایینش برای ما کامنت بذارید ترجیح میدید که سری نوت داشته باشید تا قلم مخصوص داشته باشه، یا کلا قلم براتون مهم نیست، یا اینکه اگه گوشی و تبلت داشته باشید یه قلم مجزا براش میخرید.